سلام دوستای عزیز و نازنینم، خدا کنه خوب باشین. امروز کلچه جواری تیار میکنم، اما پیش از او اندازه یک کپ یا یک پیمانه را امروز از گیلاسای فرانسوی چایخوری که در اکثریت خانه افغان ها است نشان میتم که برابر مساوی می باشه به می گیلاسای چایخوری. یک پیمانه برابر از گیلاس است. مواد لازم 4 عدد تخم، خب امرای همزن برقی یا همزن دستی مخلوطش میکنیم تقریبا برای 1 دقیقه. همچنان دوستای عزیز جواری را ایرانی های عزیز مازارت میگن که یادم رفت شروع بگویم. نیم پیمانه شیر گرم اضافه میکنیم. شیر گرم بسیار مهم است، شیر باید گرم باشه. و 1 پیمانه روغن اضافه میکنیم، خوب مخلوطشان میکنیم. 1.5 پیمانه شکر یا بوره اضافه میکنیم. تقریبا برای 4 دقیقه هم میزنیم که تمام شکر حل شود. نمک بسیار کم مندازیم و 1 قاشق چایخوری بيكينگ پودر و 1 قاشق چایخوری هیل اضافه میکنیم. خوب مخلوطشان میکنیم. اول 2 پیمانه آرد معمولی اضافه میکنیم دوستای عزیز. اینا را اول خوب مخلوط میکنیم با هم. بعد از او که مخلوط کردیم آرد سفید یا آرد معمولی را 5 پیمانه آرد جواری را سرش اضافه میکنیم. همه را هم میزنیم. دوستای عزیز نازنین، پیش از همگیتان تشکر کنم که چنل مرا سابسکرایب کردین و از کامنت های زیبایتان از اینکه مرا تشویق کردین بسیار زیاد تشکر میکنم. همگیتان دوست دارم و من هم کوشش میکنم که ویدیوهای بهتر و خوبتر را براتون درست کنم که شما هم بتونین ازش استفاده درست کنین. خب دوستای عزیز، حالا همراه دست خمیر میکنیم. چرا آرد پیمانه آخری را مندازیم، کم سخت‌تر میشه خمیر. این حالا یک ذره در دست چسبید به خاطر شکرش، کمک دستانه در روغن بزنین که خمیر کردن آسان شود. این قسم خمیر جواری یا ذرت میمانیم برای تقریبا نیم ساعت که استراحت کنه. دوستای عزیز، آرد جواری را نزدیک کمره گرفتیم. این قسم است، نه بسیار مثل آرد ترمیده وارس، کمک بسیار کم درشت است. خب پتنوس داش کم چرب میکنیم. خمیر به 2 قسمت تقسیم میکنیم. این قسم آسان تر میشه به نظر من درست کردن کلچه جواری. با چند قسمت تقسیم میکنیم. کلچه جواری دوستای عزیز بسیار زیاد نازک درست نمیشه که اگر نازک درست شود باز سخت میه، یا کمک دبل باشه. همراه 1 گیلاس یا 1 ظرف گرد جدا میکنیم، درستش میکنیم که همه کلچه ها 1 اندازه بیاین. خب دوست عزیز، به هر قسمی که خودتان خوش داشتین شکل و دیزاین میتین کلچه را و بعد از او
داخل داش یا فرن میگذاریم به حرارت 350 درجه فارنهایت یا 176 سانتیگراد داخل داش میمانیم و میپزیمش به مدت 20 الی 25 دقیقه. به دوستای عزیز، عطر و رایحه هیل و جواری تمام خانه را گرفته. حتما امتحان کنین. این کلچه را بی نهایت خوشمزه است. پایین کلچه را میبینین سرخ شده، به این معنی که به خوبی پخته شده کلچه جواری ما. خدا کن از این ویدیو خوشتان آمده باشه دوستای عزیز. تا ویدیوی آینده شما را به خداوند بزرگ میسپارم. روز و روزگارتان خوش.